اینو ببین، من این وسایل رو خریدم. ای بابا سرمد، من هنوز پول نیاوردم، بعد تو این همه وسایل خریدی؟ فعلا از همون 50% خودم خریدم. هنوز خیلی چیزا مونده که بخریم. پول تو هم لازم میشه. درسته داداش. اول از همه این امانت تو 50% سهم من. این 100,000 رینگته. داداش من که جایی نمیرفتم. به هر حال امیدوارم که ایشالله کار و کاسبیمون پیشرفت خوبی داشته باشه. انشالله. یادم اومد. من قرارداد مغازه رو درست کردم و اینم قرارداد شراکتمون. به به، کار خیلی خوبی کردی. همه چی باید منظم باشه تا توی دل هیچ کدوممون شک و دلخوری نباشه. همشو با دقت بخون و دوتاشون رو امضا بزن. بعدش قابشون میکنیم و به دیوار مغازه میزنیم. وای سرمد، جلوی اسم صاحب مغازه اسم منو نوشتی؟ آره. ولی چرا اسم خودت هم ننوشتی؟ چه کاریه؟ تو مغازه رو بر نمیداری فرار کنی که. اما بازم داداش، تو هم 50% دادی، اسم تو هم باید اینجا باشه. احمد، ما اول دوستیم بعد شریک همیم. من به تو اعتماد کامل دارم. خب بگو کجا رو باید امضا کنم؟ تو خیلی آدم جالبی هستی. داداش اول کامل بخونش. اگه تو به هم اعتماد داری، منم به تو اعتماد دارم. کجا رو امضا کنم؟ اینجاها رو. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.